سلام، من فریبا رجبی هستم. به آشپزخونه من خوش اومدید. موضوع ولاگ امروز ما دیس سبزیجات هست با 2 تا دیپ خیلی خوب و هیجان انگیز. من توی مهمونی‌ها عاشق دیس میوه و شیرینی هستم، مخصوصا که نون خامه‌ای باشه، رولت مدل ایرونی خودمونم باشه و یا اینکه دوستم رفته باشه میوه سر فصلم خریده باشه. ولی توی این میون یه چیز دیگر هم دوست دارم، اون دیس سبزیجاته با اون دیپای خیلی خوشمزه کنارش. شاید بگین که چند تا کلم بروکلی و نمیدونم گل کلم و هویج آخه میشه که خوشمزه باشه. باورم کنید وقتی که این کامبینیشن سبزیجات خورد میشن و توی اون دیس قرار میگیرن و با اون دیپای خوشمزهشون سرو میشن، واقعا یه کامبینیشن خیلی خیلی عالی و هوس‌انگیزن. ما وقتی که این دیس میوه رو آماده میکنیم و اون رو روی میز عصرونمون میذاریم، به جای اون ظرف تنقلات به طور طبیعی مصرف سبزیجات خانواده‌مون رو بالا میبریم. بهترین موقع برای سرو دیس سبزیجات موقعی هستش که بچه‌ها از مدرسه برمیگردن و خیلی گرسنه هستن. ما فکر میکنیم که وقتی که گرسنمونه باید بشینیم حتما یه پلو گوشت بخوریم تا سیر بشیم، ولی واقعیت اینه که روش صحیح غذا خوردن به این شکل هستش که ما بیشتر مواد غذایی رو که مصرف میکنیم یه بخش زیادیش باید میوه و سبزیجات باشه. تهیه این دیس سبزیجات بسیار ساده است و من امیدوارم که این ویدیو به شما انگیزه بده که شما هم این دیس سبزیجات و دیپاش رو توی خونه درست بکنید و به سلامتی خانواده‌تون کمک کنید. توی اولین مرحله برای تهیه دیپ بادمجونامو کمی سوراخ روش میزنم با یه چنگالی چیزی، توی یه دونه دیس فر میچینم و توی فری که از قبل با حرارت 400 درجه فارنهایت گرمش کردم رست میکنم. 30 تا 45 دقیقه بسته به اندازه بادمجونتون طول میکشه تا بادمجونا کاملا رست و مغز پخت بشن. بادمجونای من آماده شده. وقتی که از توی فر درشون میارم روشون رو با فویل میپیچونم و میذارم حدود نیم ساعت استراحت بکنه تا پوستش کامل به راحتی ازش جدا بشه. بادمجونای من کامل توی فر پخته شد. من اینا رو پوستشون رو میکنم و داخل کاسه میریزم و با گوشت لهش میکنم. این کار رو میتونید توی مخلوط کنم انجام بدید. من بادمجونم رو با یه گوشتو قشنگ لهش میکنم. برای این دیپمونم بچه‌ها من از یه کپه کوچیک سیر استفاده میکنم. شما اگر سیر بیشتر دوست داشتید میتونید بیشتر برید. من همیشه توی رسیپیام از آب لیموی تازه استفاده میکنم برای اینکه اصلا طعمش با آب لیموهایی که توی شیشه میخریم قابل مقایسه نیست. خب دوستان، من وقتی که سیر و آب لیمون رو ریختم نوبت اضافه کردن ماستم بهش اضافه میکنم که حدودا 1 لیوان ماست دارم و تقریبا نصف لیوانم پنیر پارمزان رنده شده دارم و در آخرم نمک و فلفلم رو بهش میزنم. خب دیپ من آماده شده و من اون رو توی کاسه سروینگم میریزم. برای تزیین روش از یک ورق از یک اسلایس لیمو ترش استفاده میکنم. من اسفناجم رو توی قابلمه‌ای که هنوز زیرش رو روشن نکردم میریزم و حدودا نصف کاسه آب سردم میریزم توش. این حدود
حدوداً 1 دقیقه طول میکشه تا اسفناج من بخارپز بشه. دقت کنید من در اسفناجم رو نمیذارم و اصلا قصد پختن اسفناجم رو ندارم، فقط انقدری که اون آبی که توی این قابلمه هستش گرم بشه و اسفناج من بخارپز بشه. من توی آبش میریزم و اون رو زیر آب سرد میتونم تا کاملا به سرعت این گرماش ازش خارج بشه. من این اسفناجم با دستم آبش رو میگیرم و بعد این رو ساتوری خونش اسفناجم رو خورد کردم و ریختم توی کاسه، نوبت میرسه به سیرم. من واسه این دیپ یه نصف سیر یا یه حبه خیلی خیلی کوچیک سیر استفاده میکنم، چون دوست ندارم که طعم سیر بیاد و غالب باشه. فقط دوست دارم که یک عطر خیلی کمی از اون توش باشه، برای من کافیه. مرحله بعدی پنیره. ما توی بازار 2 جور پنیر داریم، یه جور پنیر بلغاریه، یه جور هم پنیر لیروانه. این 2 تا پنیر از لحاظ طعم خیلی خیلی به هم دیگه نزدیک هستن. امروز من توی رسیپی خودم از پنیر لیروان خودمون استفاده کردم، چون طعم بسیار خوبی داره و خیلی خوشمزه. دوستانی که توی خارج از کشور زندگی میکنن این پنیر به اسم پنیر فتا معروف هست. حالا نوبت ماسته. من ماستم رو بهش اضافه میکنم. اینجا 1 کیلو ماست داشتم و در آخر نمک و فلفلش رو اندازه میکنم. حدودا نصف قاشق چایخوری هم بهش نمک میزنم. من اسفناجم و مواد دیپم رو با هم دیگه مخلوط میکنم و دیگه این دیپ من الان آماده شد. همونطوری که میبینین رنگ اسفناج من همونطوری سبز و درخشانه و اصلا رنگ سبز تیره به خودش نگرفته. برای کیسه سبزیجاتم از این باکس مربع استفاده میکنم. دورش رو دوست دارم که با برگای کاهو بچینم، چون کلا برگ کاهو هم خودش خیلی خوش طعمه و همین که جلوه خیلی خوبی به کیسه سبزیجات ما میده. من کیسه‌مو آماده کردم، اینو میذارمش کنار و بعد الان سبزیجاتمو خرد میکنم که توش بچینم. از هویجان شروع میکنم. من تقریبا به اندازه حدوداً 5 سانتی میبرم. من یه پای کوچیک بهش اینجا میدم و راحت اون رو شروع میکنم به اسلایس کردن و بریدن. یه روش دیگه الان بهتون یاد میدم. یه سمتش رو بریدم و هویجم کاملا به شکل یه 4 گوش درش میارم. وقتی که به شکل 4 گوش در آوردم اون رو به اندازه‌های مساوی می‌برم. درش برای خانم‌هایی که دوست دارن همه چیزشون یک اندازه باشه. حالا کلمه بروکلیمو خرد می‌کنم. برای کلمه بروکلی من اول اون ساقه بلندش رو می‌برم و بعد اون به شاخه‌های کوچیک‌تر تقسیم می‌کنم. اگه توجه کرده باشین من تا بالا چاقومو نمیبرم، یعنی همین پایین شاخه‌هامو جدا می‌کنم. ما یک اصطلاحی داریم که به اینها میگیم فلورت، یعنی گل‌های کوچک. ما اندازه هامون رو به همون اندازه گل‌های کوچکش در میاریم و به این نحوه هلالی من با سر چاقو فلورت ها رو از همدیگه جدا میکنم. این تیکه های سبزش رو دوستان من خودم خیلی دوست دارم و بعدا اینا رو خودم استفاده میکنم. خب دوستان الان نوبت گل کلمه. شاید بگین که گل کلم خیلی بزرگه و من اینو چجوری ببرمش. من اول این برگای اضافهش رو میکنم
با نوک چاقوم دوباره شروع میکنم به صورت نیم دایره این رو بریدم. من وقتی که دور تا دور این ساقه رو بریدم، ساقه به طور کامل از توش در میاد و الان خیلی راحت گل کلمم رو به فلورت‌های کوچیک تقسیم میکنم. گل کلم رو به همون روشه کلم بروکلی فلورتاش رو با نوک چاقوم به صورت اوریبی از ساقه جدا میکنم. خب الان بابت فلفلای قرمز شیرینه و فلفل زرد دلمه‌ای شیرین. دوستای عزیز، چون دوست دارم که یکم حالت مکعبی داشته باشه، من این سر تهش رو همون اول میزنم و بعد یه برش سطحی بهش میدم. من فلفلام رو شروع میکنم به خورد کردن. دوست دارم توی دیس سبزیجاتم یکم خیار داشته باشم. توی فرهنگ ما خیار به عنوان یک میوه مصرف میشه، ولی دوستان جالبه بدونین که خیار یک نوع سبزی هست و از خانواده سیفیجاته. و یه نکته جالب تر این که توی کانادا و اروپا این خیارهای کوچیک که ما توی ایران مصرف میکنیم دقیقاً به همین خیار ایرانی یا پرژن کیوکمبر معروف هستن. دوستان من توی دیس سبزیجاتم از بامیه استفاده کردم. بامیه همو برش نمیزنم برای اینکه خودشون اون به اندازه یک لقمه یا بایت سایز هستن. بامیه رو استفاده کردم مخصوصا برای اینکه بامیه یکی از بهترین منابع فیبر هستش و خوردن اون در کاهش قند خون و فشار خون و کلسترول بسیار مؤثره و اینکه باعث کاهش یا اینکه جلوگیری از به وجود اومدن ناراحتی قلبی میشه. توصیه میکنم که حتما بامیه خام رو توی وعده غذاییتون بذارید. خب دوستای گلم، من شروع میکنم به تزیین کردن دیس سبزیجاتم و اینا رو دسته میکنم میچینم توی دیسم. من الان که دارم این دیس سبزیجات رو درست میکنم خودم کلی به ذوق و شوق اومدم، چون که دوست دارم که اولین نفر باشم که اون سبزیجاتم رو با اون دیپای خوشمزه‌ام امتحان میکنم. وقتی که کاسه هامون رو گذاشتم، لابلای اون سبزیجات دیگه رو جاسازی میکنم. من مطمئنم که شما دوستایی توی خونه سلیقه‌هاتون خیلی خیلی خوبه و مطمئنم که خیلی بهتر از من میتونید دیس سبزیجاتتون رو تزیین کنید. من برای پایان دادن به دیس سبزیجاتم 2 تا دونه برش لیمو هم لابلای اون میذارم. در پایان کار کمی روغن زیتون روی دیپ بادمجونم برای تزیین می‌ریزم. دوستان عزیز فارسی زبانم، یادتون نره که کانال من رو سابسکرایب بکنید و ویدیو رو برای دوستاتون بفرستید. لایک و کامنت هم فراموش نشه.